در بینشان یک پیغمبره، چند نکته را عملی کنه. حقوق قرآن گفت، ولی ما به ترتیب براتون میگم. اول یتلو علیهم آیاتک، که تلاوت کنه بالایشان آیاتای تو را، احکام تو را تلاوتاً به مردم تعلیم بده. تلاوت مقصد است؟ نه، تلاوت مقصد نیست. تلاوت ذریعه و وسیله است. چی بکنه دوم بعد از تلاوت؟ و یعلمهم الکتاب، تعلیم بده برشان تفسیر مقصد کتاب الله متعال، والحکمت، تشریح بکنه توسط تطبیق عملی زندگی رسول الله صلی الله علیه و سلم. زندگی رسول الله تفسیر مکمل قرآن کریم است. عملا سنت پیغمبر علیه السلام تشریح کتاب الله متعال است. حالی چی میایه بعد است؟ کدام مقصد؟ آیا تلاوت، فهم قرآن، عملی کردن احکام الله متعال کلش مقصد است؟ نه، مقصد تزکیه است. انسان صفا، درست، سالم، از نگاه عقیده، از نگاه عمل، از نگاه اخلاق، بالکل در او خلل و نقصان دیده نشوه. اینطور مردم با بار بیاره. نصاب تزکیه چی شد؟ ما با مردم جنگ و جدل نداریم. اگر کسی را ارشاد میکنه، راهنمایی میکنه، ولی به کدام رو راهنمایی میکنه؟ از نفس راهنمایی نمیتونه، از جای بیرون راهنمایی نمیتونه. کتاب الله منهج برش گذاشته. تلاوت کتاب الله، تعلیم کتاب الله، فهم تشریح کتاب الله و تطبیق عملیش، و بعد از این تزکیه میاد. بدون از این تزکیه قطعا آمده نمیتونه. هر کس ادعا میکنه غلط میگه، خلاف قرآن میگه، نمیشه. نصاب تعلیم کتاب الله و سنت رسول الله. اگر کسی میخواد که علم حاصل کنه قرآن و حدیثه، دیگه هم عمر خود دیش اضافه تیر کنه. یک دفعه مزایا را ببین. مساجد پیشتر گپ زده شدی، مسجد مدرسه شد. آیا در زمان رسول الله صلی الله علیه و سلم کدام پوهنتون موجود بود؟ از هر موجود بود؟ یا جامعه مدینه دارالعلوم دیوبند موجود بود؟ یا کدام دارالعلوم عربی کابل و مدرسه ابو حنیفه؟ کدامش موجود بود؟ مسجد نبوی، مدرسه بزرگ، مرکز میدان جهاد، مرکز تربیه، مرکز مشوره، مرکز تعلیم برای کل صحابه کرام بود. امروز مساجد ما چرا این چیزا را نداره؟ چرا نداره؟ لنگی سفید سر کده آمده، ریش سفیدا یکی با دیگه کرکور میکنه. چطور است؟ والا گزاره موقتش میشه. ما بارها گفته می ملت که ما با کتاب الله جفا کردیم، شما بگوی بله. در بازار که میریم گندنه رم یک دفعه ملاق میدیم، در و پبایش است یک دستیش که زرد نباشه، کوتاه نباشه، اینطوری نباشه. اما مولا را که میگیریم، شما را به الله قسم گفتی که مولای ماهر بگیریم؟ کسی باشه که قرآن درس بده، کسی باشه که حدیث درس بده، ما را مکمل برسانه، اولاد ما را برسانه. نه، گفتیم خودی ما خود در قصهش نیستیم، ریش سفیدا را وظیفه دادیم یک مولا را پیدا کنی گزاره‌ای باشه. مولای گزاره‌ای را میفهمی مردم که 2 روز کسی نوبت هم نبیاره، به کس چیز نمیگه. 40 سال مولا صاحب در اینجا وقت تیر کردی که خوب آدم بود، یک مرشد از زیر پایش آزار نشد. نه بی نماز بد گفت، نه شراب خوره، نه سود خوره، نه قمار بازه، نه زناکاره، نه دزده، نه غاصبه، نه حق تلفه، نه هیچ کسه. ما خو اینطور عمر تیر کردیم. با این کتاب الله محبت داریم، به می عمل کرد ما داریم. لیکن دنیای کفر ما را یقینا شکار کرد، ما را از کتاب الله دور کرد به انواع مختلف. عالمی که براتون گفتم که میگفت سرشجامی را 3 سال تا مستثنا درس دادم، او مرا میگفت که ترجمه قرآن میکنی مولوی صاحب؟ من گفتم بله. ترجمه قرآن در عوام؟ من گفتم بله. ترجمه قرآن در عوام؟ گفت که 14 فن نخوانده باشه ترجمه نیست. من گفتم مولوی صاحب الله برات اجر بده، کاش که تو تلاوت قرآن کریم بکنی. گفت مولوی صاحب تو سر مرش نزن، به الله قسم هر روز تلاوت قرآن میکنم. من گفتم چی رقمی؟ مثل که اگه آمین نشسته باشه که محض به ثواب ان الذين كفروا ابي قسم تلاوت کرده ای. اگر تو قرآن تلاوت کرده ای درست، اونجا میگه هو الذي بعث في الاميين رسولا، الله ذاتی است که در بین کسان پیغمبر روان کرد که نه خوانده میتونستن و نه نویسنده، هیچ کدامش نبودن. الله در بین امیین کتاب روان کرده و پیغمبر روان کرده. هو الذي بعث في الاميين رسولا يتلو عليهم چیست؟ آیاته، آیات های الله